در دهه 1980 شوروی از چندین موشک ضد تانک در خدمت بهره می‌برد، از جمله موشک‌هایی چون AT-3 مالیوتکا، AT-4 اسپیگوت، AT-5 با نام کنکورس و 2 مدل موشک دیگر. ولی مشکل اینجا بود که با رشد مقاومت زرهی تانک‌های غربی نوین مثل چالنجر، لئوپارد 2 و یا آبرامز در مورد میزان تأثیرگذاری این موشک‌ها شک و تردید بسیاری ایجاد شد. موشک کنکورس در آن زمان پرقدرت‌ترین موشک ضد تانک شوروی بود که دارای سیستم هدایت نیمه خودکار سیمی بود و می‌توانست در 800 میلیمتر زره 0 درجه و 250 میلیمتر زره با شیب 60 درجه نفوذ کند. با این حال شوروی در اواخر دهه 1980 با زره‌هایی در تانک‌های غربی مواجه بود که با موشک‌های ضد تانکش دست کم از روبرو قابل شکافتن نبود. پس رفت به سراغ ایجاد یک موشک ضد زره جدید با قابلیت نفوذ بالا در زره تانک‌های غربی. طرح موشک جدید که توسط روس‌ها با نام 9K133 کورنت شناخته شد، در سال 1988 پایه‌گذاری شد و در سال 1994 رونمایی شد و در سال 1998 وارد خدمت شد. موشک کورنت یک موشک هدایت لیزری است که دارای یک لانچر پرتاب 9P163 می باشد که بر روی یک سه‌پایه نصب می شود و خود لانچر هم دارای سامانه نشانگذار لیزری مجهز به دوربین دید حرارتی برای هدفگیری در شب است. کل سیستم توسط 2 نفر قابل حمل است که یک نفر لانچر و دیگری 2 موشک را حمل می کند و در عرض 30 ثانیه می توان موشک را آماده شلیک کرد. سوخت موشک توسط سوخت جامد تأمین می شود. در ضمن موشک دارای 2 اگزوز می باشد و از یک سیستم هدایت لیزری با خط دید نیمه اتوماتیک استفاده می کند. سیستم هدایت این موشک در برابر اقدامات الکترونیکی مقاوم است و قابلیت عملیات در همه شرایط آب و هوایی و شب و روز را داراست. موشک کورنت از 2 نوع کلاهک استفاده می کند. یکی کلاهک ضد زره خرجگود و دیگری کلاهک ترموباریک. کلاهک خرجگود 7 کیلوگرم مواد منفجره دارد و توان نفوذ در 1000 تا 1300 میلیمتر زره 0 درجه بدون شیب را دارد که در شیب 30 درجه این اعداد 30 تا 40% کاهش می‌یابد. همچنین موشک توان نفوذ در 3000 میلیمتر بتن را هم دارد. موشک دارای کلاهک 2 مرحله است که برای تانک‌هایی با زره واکنشی معروف به سیستم دفاع فعال تروفی در نظر گرفته شده است. کلاهک دیگر این موشک کلاهک ترموباریک است. کلاهک ترموباریک 10 کیلوگرمی برای استفاده بر ضد ساختمان‌ها و یا نفرات پیاده در مناطق بسته ساخته شده. کلاهک ترموباریک یا کلاهک هواسوخت با پخش پودلر مانند مواد اشتعالی و به آتش کشیدن آنها و مکیدن هوا قدرت تخریب بسیار بالایی دارد. موشک بسته به مدل بین 5.5 تا 10 کیلومتر برد دارد، ولی سایت آتش در شب تنها تا برد 3.5 کیلومتری قابل استفاده است. موشک درون محفظه هم تا 10 سال بدون بازرسی عمر می کند، ولی بعد از 10 سال باید برای بازرسی و تست موتور راکتی سوخت جامد از محفظه بیرون بیاید. موشک کورنت نسخه های مختلفی دارد، مثل نسخه های C1 و E که به ترتیب نسخه های پایه تولید و صادراتی هستند. نسخه دی نسخه جدید این موشک با برد 10 کیلومتر است. این نسخه در اصل شامل یک سیستم با 4 موشک است که توان شلیک 2 موشک در عرض کمتر از 1 ثانیه را دارد. هدف از این کار غلبه بر سامانه‌های دفاع موشکی فعال تانک است. این سیستم به شکل‌های مختلف قابل عرضه است، ولی نسخه‌ای که به نمایش درآمده شامل 2 سیستم کورنت دی مجهز به 8 موشک بر روی خودروی گز 562 است. هر یک از این سیستم‌ها دارای 4 موشک و سامانه نشانگذار لیزری جداست و در واقع خودرو می‌تواند در یک زمان با 2 هدف درگیر شود. این نسخه دارای برد 10 کیلومتر است و غیر از 8 موشک درون لانچر روی سقف خودرو، 8 موشک نیز درون خودرو حمل می‌شود. نسخه کورنت EM نسخه صادراتی این نمونه است. اولین تجربه عملیاتی کورنت به جنگ سال 2003 عراق یا همون جنگ دوم خلیج فارس برمیگردد. در طول تهاجم امریکا به عراق در سال 2003 نیروهای امریکایی در طی نبرد خود با موشک‌های کورنت موجود در عراق مواجه شدند. ادعا شده که 36 تانک آبرامز و 13 نفر بر برادلی غیر فعال شدند، اما به جز چند مورد مابقی به طور کامل نابود نشدند. در جنگ 2003 عراق، نیروهای ویژه عراق در تیم‌های 3 نفره با پوشیدن لباس غیر نظامی و سوار بر نیسان وانت علیه ستون‌های زرهی و 3 لشکر پیاده امریکا وارد عمل شدند.
آنها سطوح پهن هر وسیله زرهی را از فواصل چندین کیلومتری مورد هدف قرار می‌دادند. در نخستین هفته تهاجمی به عراق، حداقل 12 تانک آبرامز و 23 خودروی جنگی پیاده نظام از نوع برادلی غیر فعال شد. امریکایی‌ها بسیار علاقه‌مند بودند تا یک نمونه دست نخورده کورنت را به دست آورند و تا حدودی نیز موفق شده و یک لانچر شلیک شده را پیدا کردند. در جنگ 33 روزه سال 2006 بین ارتش اسرائیل و حزب الله لبنان، سوریه با انتقال موشک‌های کورنت به حزب الله لبنان کمک فراوانی کرد که باعث خسارت‌های به زره 24 تانک مرکاوای اسرائیلی و نابودی کامل 8 دستگاه از آنها شد. ارتش اسرائیل توانست یک موشک سالم کورنت و لانچرش را در یکی از مواضع حزب الله به دست آورد. چند ماه پس از آتش بس، مدارکی از جمله عکس‌هایی رو شد که نشان میداد که حزب الله دارای تعداد زیادی از این موشک هاست. مقامات اسرائیلی اظهار داشتند که روسیه با واسطه و از طریق سوریه این موشک‌ها را در اختیار حزب الله قرار داده، اما دولت روسیه این اتهامات را بی اساس دانست. از سال 2013 ایران موشک کورنت در نسخه صادراتی کورنت ای با برد 5500 متر و توان نفوذ در 1100 میلیمتر زره را در داخل با نام دهلاویه تولید کرد. احتمالاً برخی از کورنت‌های شلیک شده توسط حزب الله و حماس از نسخه ایرانی هستند و بدون شک تعداد زیادی از کورنت‌های شلیک شده توسط محور مقاومت در جنگ علیه داعش در سوریه و عراق هم از نوع دهلاویه بوده. هرچند که خود سوریه از سالها قبل هم از کاربران اصلی موشک کورنت بوده. موشک کورنت بیشترین نفوذ را در بین موشک‌های ضد تانک زمین پرتاب دارد، ولی دوران آن همانند بسیاری از موشک‌های ضد تانک که از روبرو به هدف برخورد می‌کنند، حالا چه شرقی و چه غربی رو به پایان است. به خصوص با توجه به افزایش زره تانک‌های مدرن که زره اکثر آنها بالای 1500 میلیمتر و حتی 2000 میلیمتر مقاومت دارند. البته بدون شک کناره‌ها و پشت تانک‌های مدرن با توجه به ضعیف‌تر بودن زرهشان در مقابل موشک‌های ضد تانک بسیار آسیب‌پذیر هستند. در مجموع با توجه به افزایش ضخامت و مقاومت زره تانک‌های مدرن در برابر موشک‌هایی که از روبرو به تانک اصابت می‌کنند، گرایش به موشک‌هایی که از بالا به هدف اصابت می‌کنند همانند جاولین، اسپایک، تاو، افتو و یا نسخه‌های مشابه چینی و ژاپنی افزایش پیدا کرده. اگرچه این موشک‌ها گران هستند، ولی تأثیر آنها بدون در نظر گرفتن سیستم دفاع فعال بسیار مؤثر است. غیر از روسیه که حدود 4000 موشک کورنت در اختیار دارد، کشورهای یونان با حدود 1000 موشک، ترکیه با 800 موشک، جمهوری آذربایجان با حدود 500 موشک و هند و الجزایر با حدود 250 موشک از کاربران اصلی این موشک هستند. خیلی ممنون از توجهتون تا انتهای ویدیو. اگر این ویدیو رو دوست داشتید، لایک و کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید. در انتها یک ویدیو مرتبط با این ویدیو بهتون پیشنهاد داده میشه که اگه علاقه‌مند بودید میتونید اونو هم تماشا کنید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.